وقتی اسم عراق میاد، بیشتر ما یاد جنگ میافتیم. کشوری که همیشه در حال درگیری یا اختلافات داخلی و فروپاشی بوده. اما کمتر کسی میدونه که چند دهه پیش عراق یکی از مدرن‌ترین و پرنفوذترین کشورهای خاورمیانه بود. کشوری با پادشاه جوان تحصیل کرده در لندن، خوشپوش و محبوب که از طایفه هاشمیان و در سن 4 سالگی به پادشاهی عراق رسیده بود. جالبتر این که این پادشاه جوان در فکر ازدواج با شاهدخت ایرانی یعنی شهناز پهلوی بود. فیصل دوم نماینده نسلی از رهبران عرب بود که به پیشرفت و اتحاد ملی اعتقاد داشتند. نسلی که قبل از جنگ و کودتاهایی که همه چیز را به آتش کشید، در حال ساخت یک عراق مدرن و رویایی بودند. اما این رویا فقط در عرض چند ساعت به خاک و خون کشیده شد. با یک کودتای نظامی، گلوله‌های شلیک شده به پادشاه و خیابان‌های بغداد که چند ساعت بعد غرق در اجساد خانواده‌های سلطنتی بود. اما چه شد که کار عراق و پادشاه آن به این تبدیل شد؟ این ویدئو داستان آخرین پادشاه عراق یعنی فیصل دومه که قصد تغییر تاریخ این کشور را داشت، اما خودش به بخشی از تاریخ خونین آن تبدیل شد. پس تا پایان همراه ما باشید تا زندگی یکی دیگر از رهبران خاورمیانه را بررسی کنیم. قبل از هر چیز، اگر به این موضوعات علاقه‌مند هستید، کانال را سابسکرایب و با لایک و کامنت گذاری از ما حمایت کنید. فیصل دوم در سال 1935 در بغداد به دنیا آمد. او تنها فرزند ملک غازی، دومین پادشاه عراق بود. ملکه عالیه مادر فیصل، دختر علی ابن حسین پادشاه حجاز بود که به شریف مکه شهرت داشت. این خاندان از نسل و نسب امام دوم شیعیان بودند که به همین جهت به خاندان هاشمی شناخته می شدند. اگر اولین ویدیوی کانال ما رو ندیدید، پیشنهاد میکنم حتما یک نگاه بندازید، چون شخصیت اصلی اون ویدیو که ملک عبدالله پادشاه اردن بود، در اصل داعی همین پادشاه قصه ما یعنی فیصل دوم بود. در سال 1939 وقتی فیصل کمتر از 4 سال سن داشت، پدرش در یک سانحه رانندگی مشکوک کشته شد. بعد از مرگ پدر، ولیعهد که در دوران کودکی بود، در همان سن 4 سالگی به عنوان پادشاه عراق معرفی شد. اما به دلیل سن کمی که داشت، داعی او یعنی شاهزاده عبدالله به عنوان نایب السلطنه منصوب و امور پادشاهی و تربیت فیصل را به عهده گرفت. چون در آن زمان جنگ جهانی دوم شروع شده بود، به دلایل امنیتی فیصل همراه با مادر خودش به بریتانیا منتقل شد و در مدرسه معتبر هارو که فرزندان بسیاری از سران کشورها و خاندانهای سلطنتی در آنجا تحصیل می‌کردند، مشغول تحصیل شد. در این دوره یکی از خویشاوندهای فیصل که در همین مدرسه حضور داشت و با فیصل ارتباط نزدیک و دوستانه‌ای برقرار کردند، حسین طلال بود. همان کسی که امروزه در تاریخ با نام ملک حسین پادشاه اردن شناخته می شود. وقتی در سال 1953 فیصل به سن قانونی رسید، به طور رسمی تاجگذاری کرد و زمام امور در عراق را به دست گرفت. فیصل از همان ابتدای کار چهره‌ای اصلاح طلب و مدرن از خودش نشان داد و با کشورهای غربی شروع به برقراری رابطه کرد. او پروژه بلند پروازانه را برای مدرن سازی بغداد شروع کرد که شامل توسعه زیرساختها، ساخت مسکن، ساختمانهای عمومی و آموزش معماران عراقی برای تلفیق معماری سنتی عراق با روش‌های مدرن بود. بعد از مذاکرات و بستن قرارداد با شرکت‌های نفتی، این پروژه‌ها در عراق کلید خورد. همچنین فیصل اقداماتی را برای بهبود وضعیت مردم از لحاظ اقتصادی و اجتماعی انجام داد و حکومت نظامی را که یادگار داعی خودش بود، لغو کرد.
از طرفی فیصل با باز شدن فضای سیاسی در حد محدود موافقت کرد و به همین جهت چند حزب سیاسی توسط روشنفکران تأسیس شد. در هر حال اقدامات فیصل عراق را به سرعت به سمت مدرن شدن پیش می برد و در بین کشورهای عربی یکی از کشورهای پیشرفته به حساب می آمد. پروژه‌های متعددی در زمینه‌های مختلف اجرا شدند، ولی با این حال پیشرفت‌های مادی و اقتصادی موجب حمایت عمومی از سلطنت و جلب رضایت مردم نشد. اما اجازه بدید تا کمی به عقب برگردیم و ببینیم چه اتفاقی در عراق افتاده بود که این اصلاحات و پیشرفت‌ها باعث جلب حمایت مردم از فیصل نمی‌شد. قضیه از این قرار بود که در زمان تحصیل فیصل در انگلستان، نایب السلطنه یعنی عبدالله که داعی او بود، عراق را به شدت به بریتانیا وابسته کرده بود. درسته که این وابستگی از سالها قبل و از زمان تأسیس این کشور وجود داشت، ولی عبدالله سیاست‌های خارجی را شدیداً به بریتانیا متکی کرده بود. امضای پیمان 1948 با بریتانیا که معروف به پیمان پورتموث بود، حضور نظامی و نفوذ سیاسی بریتانیا را تا سال 1973 تمدید می‌کرد و این موضوع خشم عمومی را برانگیخته بود که منجر به اعتراضات گسترده مردمی معروف به قیام الوثبه شده و در جریان آن صدها نفر توسط نیروهای حکومتی کشته شده بودند. از طرفی هم قبل از این اعتراضات شورش‌هایی در برخی مناطق پراکنده رخ داده بود که به دستور عبدالله به شدت سرکوب شده و باعث کشته و زخمی شدن بسیاری از مردم عراق شده بود. همچنین در دوران عبدالله سران حکومت و زمینداران بزرگ از مزایای ویژه دولتی برخوردار بودند، در حالی که کارگران و کشاورزان در فقر و تنگدستی به سر می بردند و همین موضوع زمینه‌ساز رشد جنبش‌های کمونیستی در عراق شد و به طور کلی این اقدامات موجی از نارضایتی عمومی خصوصاً در بین اقلیت‌های قومی و مذهبی به وجود آورده بود و روشنفکران و فعالان سیاسی را به این نتیجه رسانده بود که راه برون رفت از این بحرانها و نجات کشور یک انقلاب تمام عیار برای ساقط کردن سلطنت هست. اتفاقی که در این دوران افتاد یکی از مهمترین اتفاقات و نقاط عطف در تاریخ عراق بود که بسیار کم در مورد اون صحبت شده. این اتفاق برقراری یک کودتا بر ضد عبدالله بود. گروهی از افسران ارتش عراق که تمایلات ناسیونالیستی و ضد انگلیسی داشتند، مانند بسیاری از روشنفکران و مردم، از نفوذ بریتانیا در کشور به شدت ناراضی بودند و عبدالله که نایب و مجری سلطنت بود را نماد این نفوذ می‌دانستند. در نهایت در آوریل 1941 یکی از افسران ارتش به نام رشید علی الکیلانی به همراه گروهی از افسران موسوم به 4 سرهنگ علیه عبدالله کودتا کرد و عبدالله را مجبور به فرار به اردن کردند. اهداف این کودتاگران قطع رابطه استراتژیک عراق با بریتانیا، نزدیک شدن به آلمان نازی و ایجاد یک حکومت ملیگرا و مستقل در بغداد بود. در ادامه اما انگلستان این کودتا را تهدید مستقیم علیه منافع خودش در خاورمیانه و مسیرهای نفتی می‌دانست و واکنش سختی به این حرکت نشان داد. ارتش بریتانیا از اردن و فلسطین وارد عراق شد و طی یک عملیات نظامی دولت رشید علی که فقط 2 ماه و نیم از استقرار آن گذشته بود را در هم کوبید و عبدالله دوباره به بغداد برگشت و کنترل اوضاع را به دست گرفت. این بازگشت عبدالله که با زور انجام شده بود، خشم عمومی را بیشتر از پیش کرد. حالا با ذهنیتی که از دوران قبل از فیصل پیدا کردیم، برگردیم به جایی که گفتیم فیصل دوم در حال انجام پروژه‌های اقتصادی و فرهنگی برای مدرن کردن عراق بود. پادشاه جوان همچنین برخلاف پدر و دایی خودش رابطه خوبی با شاه جوان ایران برقرار کرد که رفته رفته این رابطه نزدیکتر می شد. حتی در سال 1332 که وقایع 28 مرداد در ایران رخ داد، در 25 مرداد وقتی شاه و ثریا به بغداد رفتند، مورد استقبال گرم فیصل قرار گرفتند و یکی از کاخهای سلطنتی عراق در اختیار آنها قرار گرفت.
از طرفی در دوران فیصل روابط دیپلماتیک و رفت و آمد وزیران از سر گرفته شد و پادشاه جوان عراق در یک سفر رسمی به ایران آمد. به گفته بعضی از نزدیکان هر دو طرف، فیصل دوم اولین فرزند و دختر بزرگ محمد رضا شاه یعنی شهناز را خواستگاری کرده بود، ولی جواب رد شنید. هرچند به اعتقاد برخی پیشنهاد ازدواج با شاه دختر ایرانی از طرف شاه ایران بوده که به دلیل مسائل ژئوپلیتیکی و امنیتی میل به نزدیکی و روابط قوی و مستحکمتر با همتای خودش در عراق داشت. در هر حال نارضایتی‌های گسترده در عراق منجر به برنامه‌ریزی‌های زیرزمینی توسط روشنفکران و نظامیان بر علیه فیصل شده بود که هر لحظه او و حکومتش را به پایان نزدیکتر می‌کرد. ملک فیصل و پادشاه اردن در مقابله با جمهوری متحده عربی که جمال عبدالناصر با ادغام مصر و سوریه تشکیل داده و یک اتحاد ضد سلطنتی بود، یک اتحاد عربی متشکل از عراق و اردن به وجود آوردند که به فدراسیون عربی معروف شد. مدتی بعد از این اتحاد، ناآرامی‌هایی در کشور لبنان بر علیه دولت شروع شد که جمال عبدالناصر به طور پنهانی حامی آن بود. در نتیجه، ملک حسین پادشاه اردن با احساس این خطر که ممکن است جمال عبدالناصر دامنه شورش‌ها را به عراق بکشاند، طبق اتحادی که با ملک فیصل داشت، از او درخواست کمک نظامی کرد تا با استقرار بخشی از ارتش عراق در اردن آماده برخورد با شورش‌های ضد پادشاهی باشند. در نهایت در بامداد 14 ژولای 1958 واحدهایی از ارتش عراق به فرماندهی سرتیپ عبدالسلام عارف عازم اردن بودند که طبق برنامه‌ریزی‌هایی که این فرمانده از قبل با عده‌ای دیگر از فرماندهان موسوم به افسران آزاد عراق کرده بودند، نیروهای تحت فرماندهی او در تاریکی شب مسیر خودشان را به سمت بغداد تغییر دادند و قبل از طلوع آفتاب تانک‌های ارتش وارد این شهر شده و ساختمان وزارت دفاع، رادیو تلویزیون و بقیه نهادهای اصلی حکومتی را اشغال و تا قبل از ظهر کاخ سلطنتی که ملک فیصل در آن اقامت داشت را محاصره کردند. ملک فیصل برای جلوگیری از خونریزی و در امان ماندن خانواده همراه آنها و در حالی که یک قرآن در دست داشت به محوطه بیرونی قصر آمدند و اعلام تسلیم کردند. در همین حین که فیصل قصد گفتگو با کودتاچیان را داشت و گفت که کشور را ترک خواهم کرد، اجازه صحبت کردن بیشتر به او داده نشد و او در کنار اعضای خانواده همگی به رگبار گلوله بسته شدند. بلافاصله کاخ سلطنتی و دارایی‌های پادشاه و خانواده او غارت شد و فقط چند ساعت بعد در میان رقص و پایکوبی مردم جنازه سران حکومتی به شکل فجیعی مسلح و در خیابان‌های بغداد به روی زمین کشیده می‌شدند. افسران کودتا رسما تشکیل جمهوری عراق را اعلام کردند و 37 سال سلطنت خاندان هاشمی در عراق به پایان رسید و این کشور وارد دوره‌ای طولانی از بی‌ثباتی سیاسی، کودتاهای زنجیره‌ای و در نهایت ظهور صدام حسین و وقایع خونباره بعد از آن شد. محمد رضا شاه پهلوی این اقدام را به شدت محکوم و اعلام چند روز رضای عمومی در ایران کرد. به نظر شما اگر این اتفاق شوم برای ملک فیصل دوم نیفتاده بود، امروزه عراق چه وضعیتی داشت؟ حتما نظر خودتون رو کامنت کنید.